با سلام و درود به همه شما عزیزانم، یک بار دیگه در خدمت همه شما هستم با موضوع جدیدتر. موضوعی که براتون انتخاب کردم مسئله پرفکشنیستی و یا کمالگرایی که به نظر من میتونیم بهش بگیم کمال پرستی. که کمال پرستی چیه؟ ریشه هاش از کجا میاد؟ انواعش چی هست؟ و یک انسان کمال پرست چرا کمال پرست و یا پرفکشنیست میشه؟ و بعد در قسمت دیگه از یک تئاتری براتون تهیه کردم در همین مورد با همین موضوع که عزیزان برامون بازی کردن. میریم تو اتاق تدوین براتون قسمت به قسمت تحلیل‌های مختلف میکنم. اول بزنیم نگاه کنیم ببینیم مثلا موضوع پرفکشنیستی و یا کمالگرایی یا پرستی یا کمال پرستی چیه؟ کمال پرستی یا کمالگرایی از والدین میاد، از خانه میاد، یعنی از پدر و یا مادر و یا خانه و یا سیستمی که نظام دیکتاتوری داره و یا نظام بهترین بودن و یا برتری طلب بودن داره که یه مقدار موضوع مسائل تضادهای درونی که مهر طلب و برتری طلب و انزوا طلب هست یه مقدار بیشتری از اون میاد که انسان‌هایی که برتری طلب هستن معمولاً کمالگرا میشن و یا پرفکشنیست میشن. اما اصل قضیه برمیگرده به پدر و مادر و اون خانه‌ای که ما توش بزرگ میشیم. ما دو مدل پدر مادر کمالگرا یا کمال پرست داریم. یک دیکتاتوری، حالت خشونت دیکتاتوری، یه سربازخانه که پدر و یا مادر به صورت خیلی اجحاف با اجحاف و زور از فرزندانشون میخوان به خواسته های خودشون برسن و چیزهایی که اونا دوست دارن رو حتما باید انجام بدن و معمولا این شخصیت هایی هستن که خودشون رو خیلی قبول دارن و فکر میکنن از همه کس بهتر میدانن و از همه کس بهتر صحبت میکنن و هیچ کس به اندازه اونا و بهتر از اونا نمیدونه و طبیعتاً از بچه هاشون با خشونت و اجبار و تحقیر یا خشونت فیزیکلی حتی میخوان که اون چیزی که پدر یا مادر کمال پرست میخواد بشن. ما یه کمال پرست دیگه، پدر مادر کمال پرست دیگه هم داریم که اینا یه حالت برتری طلبی و یا همون کمال گرایی نابهنجار دارن که دلشون میخواد که بچهشون نه با خشونت، نه به صورت دیکتاتوری و یا سربازخونه، بلکه حس اینی که دیگران بگن چه پدر مادری هستن و چه بچه‌ای تربیت کردن، بچه ما باید بهترین باشه. متاسفانه اونا هم یه سری از پدر مادرای کمالگرا هستن که میتونن بسیار آسیب بزنن به فرزندانشون. ببین زمانی که ما دائما میترسیم از مقایسه شدن، زمانی که دائما زندگیمون رو کردیم مسابقه، مبارزه و دائما خودمون میخوایم تو این مبارزه ببریم و اگر تو این مبارزه باختیم حالا از فرزندانمون میخوایم که تو این مبارزه نبازن و دائما در حال رقابت باشن و همین باعث میشه و اگر در گذشته به خواسته های خودمون حالا به هر دلیلی نرسیدیم، حالا میخوایم از بچه‌مون بهترین باشه. اگر ما کمبود داشتیم و به اون جایی که میخواستیم نرسیدیم، حالا فرزند و یا فرزندان ما باید به اون جایی که ما میخوایم برسن. یعنی یک مقدار از عقده‌ها و کمبودهای درونی خودش رو پدر مادر تحمیل میکنه به فرزندش و از کودکش و از نوجوانش میخواد که خیلی چیزها رو بدانه. به ما داریم میگیم کودک. زمانی که میگیم کودک و نوجوان، عقلش هنوز کامل نشده، هنوز بالغ نشده، ولی پدر مادر کمالگرا از فرزندشون، از کودکشون، از نوجوانشون دائما میخوان که مثل خودشون فکر کنن، مثل یه بالغ فکر کنن و این خودش یه کمالگرایی و کمال پرستیه. دائما فرزندشون رو مقایسه میکنن با پسرعمو، دخترعمو، همسایه، دوست، آشنا. دائما لرزش و اضطراب برای بچه‌هاشون میارن که اگه قبول نشی اینطوری میشه، اونطوری میشه و یا تهدیدهای متفاوت و حتی خشونت‌های فیزیکلی یا بدنی و همه اینا باعث میشه که من کودک خودم رو یک بیمار تحویل جامعه میدم، یک پدر و یا مادر بیمار تحویل نسل بعدی میدم. متاسفانه برای اینکه ما باید یاد بگیریم بهترین خودمون باشیم
و همه این دلایلی که خیلی خیلی خلاصه است و چون وقت نداریم بیشتر از این در موردش توضیح بدم، همه این دلایل باعث میشه که انسان مشکل کمال پرستی و یا بیماری پرفکشنیستی یا کمال پرستی پیدا بکنه و نسل بعدی را مضطرب و افسرده و خشمگین بکنه. چون انسان کمال پرست دائما فکر میکنه نباید شکست بخوره، برای هر چیزی کوشش و تلاش میکنه، ولی دائما فکر میکنه کافی نیست، کمه، از این باید بهتر باشه و واقعا از پا در میاد و واقعا میتونه مشکلات روانی بسیار پیچیده‌ای برای اون شخص درست بکنه. بریم اول الان تو اتاق تدوین من تئاتر رو بهتون نشون بدم و تیکه تیکه براتون بیشتر توضیح میدم و بیشتر متوجه میشیم. بریم نگاهی بکنیم و برگردیم. بزن ببینم. از اول. صبر کن ببینم چی کار داری میکنی؟ فکر کردی من بلد نیستم پیانو بزنم؟ دیگه گوشم هم نمیشنوه، میفهمم خارج میزنی. مامان دارم میزنم، دارم درست میزنم. این شکلی؟ اینه تمرین کردنه؟ 2 روزه دارم تمرین میکنم؟ خب چه شکلی بزنم؟ دارم میزنم، شما یه بار دیگه گوش بده، من قشنگ میزنم. بس لازم نکرده بزنی. اون از فیزیک گرفتنت که 1975 بیاری واسه من، اینم از پیانو زدنه. پس فردا من این همه مهمون دکتر مهندس آدم حسابی دعوت کردم که پاشم بیان اینو ببینن، بگن دختر آقای مهندس این شکلی داره پیانو میزنه. من اینو میخوام به راه مردم کیو بکشی. ببینم؟ دوست نداری که نداری. فکر کنی من خوشم میاد از صبح تا شب توی ترافیک باشم، بردارم تو رو از بچگی بردارم ببرم کلاس باله، کلاس سنتور، خانم کلاس نمیدونم فلان بره. فکر این خوشم آینده میاد که تو واسه من انتخاب کردی، من این آینده رو نمیخوام. وقتی بزرگ شدی میفهمی که چی برای تو انتخاب کردم. تو چه میفهمی خوب و بد چیه؟ اون ریخت قیافت دیگه، نگاه سربستت بکن، این بدبخته پاپتی. کفشات کو؟ تو خونه کفش پوشیده خوبه؟ اشکالی داره آدم همیشه مرتب باشه و شیک؟ یا مثل تو اینو پسر بچه‌ها بگرده؟ یه ذره به خودت بیا. موهاتو نکن، انگار داری میری عروسی. آدم تو خونش میخواد آزادی داشته باشه، راحت باشه، هر دقیقه که نباید آدم 24 ساعت به خودش برسه که. جدا خیلی واسه من دم در آوردی. پاشو ببینم، لازم نکرد پیانو هم بزنی. پا میشی میری سر درست، من باید به یه سری کارام برسم. این همه مهمون داریم پس فردا. آبروی منو نمیبری یا فردا برنگردن همه پشت سر من بگن این بچه مادر نداره، نگاهی نمیکنه، لباسات هم همونی که بر خودش دارم تخت میپوشی. پدر من در میاد صبح به صبح بلند میشم میرم اون لباسا رو با هم مچ میکنم، این به اون بخوره، اون به اون بخوره. اون رنگا رو من دوست ندارم. برای چی باید نداری که نداری، به درک که دوست نداری. تو این خونه این شکلیه. تا وقتی اینجای اون کاری که من و پدرت میگیم میکنی. پس آزادی من چی؟ سلیقه من چی؟ اونا کجاست؟ اونا رو بعدن هر وقت خانم دکتر شدی اون وقت برو به سلیقه خودت، هر غلطی دلت خواست بکن. من دکتر نشم چی میشه؟ خیلی جایی در مامان بدون میکنی. صبر کن شب بابات بیاد، من میدونم تو. برو بشین کتابتو بردار بیار بخون، بعدم میاری به من نشون میدی چیکار کردی. من برم این 4 تا از این کارامو انجام بدم برگردم. بخش اول تئاترمون رو دیدین و دیدین چقدر واضح و شفاف یک مادر پرفکشنیست و یا کمالگرا رو دیدین که چقدر توقع زیادی از دخترش داشت، به هر چیزیش ایراد گرفت، به لباسش ایراد گرفت، دائما تحقیرش کرد، دائما دعواش کرد، در مورد پیانو زدنش برای هر چیزیش ایراد میگرفت و مادر ناراضی بود. و دیدیم که دختر خیلی راحت گفت من دوست ندارم. چقدر آسون گفت به جهنم که دوست نداری، قانون خونه همینه که هست. ما قشنگ دیکتاتور کوچولو رو تو این مادر دیدیم، یه قلدر رو تو این مادر دیدیم، یک مادر کنترلگرا و برتری طلب رو تو این مادر دیدیم، یه مادر کمالگرا و کمال پرست رو تو این مادر دیدیم و دیدیم که به این دختر هیچ اجازه‌ای برای انتخاب نمیداد. حتی لباساش هم هر روز صبح مادر انتخاب میکرد که ست باشه و اون چیزی که مادر میخواد بپوشه، اونجوری که مادر دوست داره باید حرکت کنه، حرف بزنه و یا حتی نفس بکشه. و دیدیم که چقدر تأسف آورتر قضیه این بود که فیزیک این دختر 19.75 بود و مادر راضی نبود و چقدر عصبانی بود از اینی که چرا 19.75. واقعا چقدر از شماها توقع دارین که همیشه بچه‌تون 20 و یا به قول یکی از مراجعین من میگفت مامان من از من 21 میخواست. چقدر از شماها همچین توقعی از بچه هاتون دارین؟
چه فرقی بین این 25% و نیم درصد و 18 و 16 هست؟ فرقش بسیار زیاده. فرقش مشکلات روحی روانیه که بعداً برای کودک یا فرزند ممکنه به وجود بیاد. فرزندی که یا میتونه بره کنج خونه و عزلت طلب بشه و یا مهر طلب بشه و یا خودش یه بیمار برتری طلب بشه. و دیدیم که چجوری دائما مادر تهدید کرد. چیزی که خیلی مهم بود دوباره تو این بخش مسئله اون عکسا بود که مادر بالای پیانو برای دخترش گذاشته بود از 1 سالگیش همینطور در برابر چشم دختر که من چقدر برات زحمت کشیدم، هر سال تو برات تولد گرفتم، یادت نره که من چه کارهایی برات کردم. مامانا، باباها، وظیفه ماست که برای بچه هامون خیلی از کارا رو بکنیم. این منتی روی سر بچه ما نباید باشه. البته من نمیگم هر کاری رو برای بچه‌مون بکنیم، ولی زمانی که من هر کاری رو برای بچه‌م میکنم اگر صدای من بشه صدای منت، بی معنی میشه دیگه، هیچ معنی برای بچه ها نداره، بی ارزش میشه. و اگر دقت کردین موقعی که مادر با عصبانیت بلند شد که بره و تلفن کنه به همسر، دختر با چه شکلکی پشت سر مادر رو مسخره کرد. یعنی این نشون دهنده اینه که دختر هیچ ارزشی و یا احترامی برای مادر قائل نیست و این نشون میده که روابط و رابطه مادر و دختر چقدر خدشه‌دار شده و چقدر این رابطه ناسالم و نامهربانه. نه دختر دیگه احساسی به مادر داره و نه مادر احساس مهربانی به دختر. البته تو پرانتز بگم مادر فکر میکنه کارش درسته، فکر میکنه اینا محبته، چون فردا میخواد از این دختر بهترین رو در بیاره. قسمت بعد رو نگاه کن. الو محسن. بابا چه خوبی. دخترت مگه اعصاب میذاره واسه آدم؟ اعصاب تا حالا پدر من در ورده. جدیدن که دیگه شیک شده با من الان تو میتینگ هستم. میتینگ هستم؟ من میتینگ پیتینگ حالیم نمیشه ها. زندگیمون مهمتر از میتینگای توه. نمیتونم الان با شما صحبت کنم. خیلی هم میتونی. این موضوع خیلی مهمتره. حرفمو گوش کن. ببین از صبح تا حالا همه کار زندگیمو ول کردم نشستم بالا سر این دختره. این همه مهمون دعوت کردیم پس فردا. کلی آدم حسابی و دکتر مهندس دارن میان که بگن دخترمون اینه. ببین شب زود میای با این دخترت هم میگیری میشینی صحبت میکنی. محسن دوباره شل دمش نمیدی یا لیلی به لالاش نمیذاری یا. ببین دارم از الان بهت میگم دوباره باز نای نرم بشی یا. شب زودتر بیا. خدافظ. همونطور که متوجه شدیم دیدیم که خانم خانه اصلا اهمیت به میتینگ و یا جلسات همسر نمیده و فقط تمام فکرش مهمونیه که قراره بده. و دیدیم که به دخترش گفت دکترا و مهندسا رو دعوت کردم تو بخش اول و چقدر براش مهمه این جلوه‌گری و شو آف کردن به قول انگلیسی ها و با چه تهدیدی اگر دقت کردین صحبت میکرد. انگشت اشارش دائما به طرف همسرش بود و اصلا همسرش رو نمیشنید و بعدش هم چغلی میکرد به همسرش از دخترش. یعنی تمام فکرش این بود که 2 دیکتاتور تو خونه درست بکنه تا یه دختر حسابی پرفکت تحویل بده. باقیشو نگاه. الیسا چی کار میکنی تو؟ تو رو خدا تو خدا چی پارشو نکن. نکن دیگه. دختر من که نمیگم این کارا رو نکن. بشین درستو بخون، این دوره تموم شه، یه خانم دکتر بشی، بعد اینقدر وقت داری این کارا رو بکنی. دختر من که دشمن تو نیستم. نگاه کن اینا رو اگه من نبودم از کجا می آوردی؟ همه افتخارات رو نگاه کن. ببین همه اینا منم. تک تک اینا رو پدرمون در اومده. اون بابای بدبخت از صبح میره سر کار یه زندگی خوب برای ما فراهم کنه. دوباره باز من میام میبینم نشستی رو تخت. بابات برات میز نگرفت به چه گرونی از ایتالیا برات آوردن؟ رو تختم نشستم دیگه. یه ذره مواظب خودت باش. اینقدر من هرس نده. اونا لباس پوشتنت، اینا نشستنت. به خودت باشی که هیچی همه برنامه‌های منو میریزی به هم.
پس فردا این همه مهمون دعوت کردیم، کلی آدم حسابی داره میاد اینجا. یه دختر یکی دونه داریم میخوایم نشونش بدیم. ببین میتونی آبرو منو ببری یا نه؟ میشینی پای درستا؟ دوباره باز نیام ببینم داری یه کار دیگه میکنی. حتما مطمئنم خیلی از شماها یا آینه‌وار خودتون رو دیدین یا اینکه کسانی که نزدیکایتون هستن متوجه شدین که چقدر شبیه هستن. تئاتر خوبیش اینه که آینه‌وار خودمون رو میبینیم. مادر اجازه نمیده حتی یه نقاشی این دختر بکنه. فکر میکنه انسان مضطرب، وسواسی و کمال پرست. فکر میکنه هر لحظه داره از بین میره. لحظه ها رو باید غنیمت شمرد. برای هر لحظه باید درس بخونی. فان یا تفریحی نباید داشته باشی. اگه یادتون باشه همیشه ما اینو شنیدیم که میگن اول درستو بخون، واسه همه چی وقت هست. در صورتی که ما یک بار کودکیم، یک بار نوجوان میشیم، یک بار جوان میشیم، در کنار درس خواندن باید حتما فان و تفریح داشته باشیم. در کنار کار کردن همینطور. ما اومدیم توی این دنیا که زندگی کنیم و درس بخونیم یا زندگی بکنیم و کار بکنیم. ولی متاسفانه یه انسان پرفکشنیست و یا کمالگرا اینو متوجه نمیشه. فکر میکنه دائما وقت کم آورده، باید بهترین باشه. و دیدیم که باز اومد، ولی این بار با تون صدای مهربان که من که بدی تو نمیخوام، به رخ کشیدن. مدالا رو ببین، تمام اینا رو به خاطر زحمات ما کشیدی. و جالب اینجاست که خودش احترام به همسرش نمیذاره، ولی پشت سر به دخترش میگه اون بابای بدبخت چقدر زحمت میکشه. آیا خود این مادرم این کلام و این جمله رو باور داره که همسر چقدر داره زحمت میکشه، یا اینکه اینو به صورت منت فقط تو سر دختر داره میزنه؟ و دوباره دیدیم که تهدید، دوباره با صداهای مختلف تکذیب کردن و اجازه ندادن به دختر. و دیدیم که دختر رفت به سوی تلفنش، تلفنی که خیلی براش مهمه و تنها یارشه. باقیشو نگاه کنید. سلام آرزو، خوبی؟ من که نه بابا، خسته شدم انقدر بهم میگن این کار بکن اون کار نکن. مامان همش این مدالا رو به من نشون میده، میگه که این مدالا منو توش میبینه. اینجا اومده تمام عطرشو توی اتاق من ردیف کرده، نمیدونم ملکه کوینو گوشه بالا سر من، یعنی که باید مثل اینا بشی. دیگه خسته شدم، اصلا نمیکشم. نمیدونم چی کار بکنم. به خدا دیگه نمیخوام. همش میگه که باید دکتر بشی، مهندس بشی. من اصلا عاشق نقاشیم، تو خودت میدونی، تو درک میکنی. تو شما بچه های هنر انقدر دوست دارم منم هنر بخونم، نمیذاره. همش میگه باید دکتر بشی، باید فکر بکنی این یارو این مردم چی میگن. دست تو بده من ببینم بوشو. بده من ببینم. ماما آرزو جان، یه دوست من بیشتر ندارم. چرا نمیذاری بچه درسشو بخونه؟ من یه دوست دارم. تو شما که میدونی که نمره‌هاش هم کم آورده هفته پیش. بابا بزرگ که شدی، درستون تموم شد، تحصیلاتونی که کردی، هر چقدر خواستی بشینی با هم حرف بزنی. ما پس فردا مهمون داریم. اگر شما مادرت موقعیت رو درک نمی‌کنه، براش مهم نیست که شما درس بخون، برای ما مهمه. اگه دوست داری من زنگ بزنم با مامانت صحبت کنم. ماما تو خدا، من میدونم با تو بابات، بذار بابات برگرده. آرزو منو بگو که برداشتم واسه کی چی رو. آرزو ببخشید، تو خدا ببخشید. مامان من شکل حرف میزنی دیگه، اصلا خجالت بکشم بگم این مامان منه، آبرو حیثیت منو برده. تو خود ناراحت نشی یا چی؟ با مامانت؟ نه من روم نمیشه با مامانت حرف بزنم. سلام عزیز گلم. سلام خانم فاطمه، خوبین شما؟ من خوبم. این دختر من خیلی نگرانه توی. دخترم خیلی برات نگرانه. تو چته عزیزم؟
من خسته شدم. اینا همش به من میگن دکتر بشو، مهندس بشو. من نمیخوام بشم. عزیزم درکت میکنم، میفهم. خب با عنوان صحبت نمیخواد. اصلا مامان من گوشاش نمیشنوه، نه گوش صدای هیچ کس رو نمیشنوه، فقط میخواد میخوای من دکتر بیام بشه. باش حرف بزنم؟ شما هم حرف بزنین فایده ای نداره، او اصلا هیچی نمیشنوه خاله. خب به بابات بگو عزیزم. بابا هم بیچاره هر چقدر حرف میزنه این فقط میگه که دکتر یا مهندس، همین دوتا. من نمیخوام بشم، من نمیخوام دکتریمو تمام بکنم، من هنر دوست دارم. با بابات حرف بزن، ماشاءالله بعدتونم که خیلی خوبه. الحمدلله. از هرچی پول دیگه حالم به هم میخوره. پول چیه وقتی که من آزادی ندارم؟ پول چی کار کنم؟ ببین عزیزم، به بابات بگو ببر شما رو کمک بگیرید، ببر مشاور خانواده. این همه ماشاءالله خرج میکنه. ببر شما رو مشاور خانواده، تو رو ببره تو داری افسرده میشه. خاله اصلا اینا دیگه اصلا مشاور خانواده میگم که من کفش نمیپوشم تو خونه، نگرانه که مردم چی فکر میکنن. مشاور خانواده مامان من پا میشه میاد. خاله اصلا نمیدونی انقدر دوست دارم یه چیزی بهتون بگم اما نمیدونم درسته یا نه. جونم عزیزم، تو همه چی میتونی به من بگی. قربون اون شکل ماهت برم، قربون اون چشمات برم. من انقدر دوست داشتم شما مامان من بودی، انقدر آرزو داشتم. تأسف بارترین قسمت اینه که انسان فکر کنه که کاشکی یه مامان دیگه و یا بابای دیگه داشتم. چقدر از شماها که داشتین تماشا میکردین وقتی این صدا رو شنیدین یا چقدر بارها تو زندگیتون فکر کردین که کاشکی یه مامان یه بابای دیگه داشتین؟ این سوالیه که من خیلی وقتا تو سمینارم میکنم و متاسفانه خیلی از دستا بالا میره. خیلی از دستای مامان و باباها هم بالا میره ها. یادمون باشه همین مامان و باباهایی که الان دیدیم توی همین اپیزود، همین مامان حتما مطمئنم که اگر ازش این سوال بشه یه مامان دیگه میخواسته. برای اینکه شخصیتی که به عنوان مادر بازی میکرد خودش یه قربانیه و به دلایل مختلف باعث شده که یه انسان کمالگرا بشه. سقف اگه دقت کردین دوباره یه قسمت دیگه از هایلایت من بود که دیدیم که به سقف اتاقی که دختر هر شب میخوابه باید موفقیت و پول دائما تذکر داده بشه به دختر. یعنی چشمتو که باز میکنی باید تو این بشی، چشمتو که میبندی با این خیال بخوابی و دوباره چشمتو که باز میکنی با اون عکس دوباره بیدار بشی. و اینجا نشون میده که چقدر بیمارگونه مادر فقط ذکرش و فکرش اینه که دخترش بشه یک دکتر. سلام. سلام. خسته شدیم از صبح. این زود اومدنه؟ 10 دقیقه دیر اومدم خانم، تو ترافیک گیر کردم. میشه زحمت بکشی یه چایی به ما بدی؟ منم از صبح تو ترافیک این که شهر بودم، هی از این سر شهر برو کلاس سنتور، خانم برده ببر کلاس پیانو، بعد از اون برده ببرش باله، بعد برگرد، این همه کار بعد بکنم. من به یه ناخونام امروز نرسیدم. برو باهاش صحبت کن. رفتم تو اتاقش میبینم دوباره شروع کرده نقاشی کردن، اونم از تمرین پیانوش. فیزیکش هم که 1975 گرفته. الیسا، جایی جواب منم میده. الیسا محسن گفتم صفر بگیر، اینجوری که دوباره خرابش میکنی میره. الیسا بیا ببینم بابا. سلام دختر، بیا بشین ببینم. باز چی شده امروز عزیزم؟ باز چی شده امروز؟ چی نشده. رفتم تو اتاقش میبینم خانم یه سری خط خطی داره، دوباره داره تحویل من میده. اسمش اونا اسمشون خط خطی نیست، اونا احساسات منن که نقاشی میکنم، شما نمیدونی. شما خانم دکتر بشو، بعد دلت خواست نقاشی هم بکن. بعد نقاش بشم، یه نقاش به نقاشای دنیا اضافه بشه، مثلا رفتی لندن کوینت کردن، بعد منم یه نقاشی بکشم کپی برابر است. من هیچ احتیاجی ندارم کسی منو کوین کنه، من خودم هیچ از کوین کم ندارم. بعدم اشکالی داره جناب عالی بشین یکی از خانم دکترای این مملکت زحمتای من و بابات هم جبران بشه؟ مال من میخوام نقاش بشم. لابد لنگه عمود.
از صبح تا حالا من نتونستم یه کفش پایین بچه بکنم. درست بشه خانم، درست بشه خانم دخترم، درست بشه. یعنی به لباس پوشیدن تم کار داره. درست بشه. چشه خانم لباسش لباس راحتی پوشیده تو خونه راحت باشه. خونه خودشه خانم. نمیگن این بچه مادر نداره؟ همینطوری واسه من پا به رهنه میگرده لنگه خانواده باباش. خانواده باباش مگه چشه خانم؟ فکر کردی یه عکس رفتی لندن گرفتی کوین میگن کوین شدی؟ یادت رفته تو خونه من دیپلم گرفتی تو؟ خواهر برادرت حسرت 1 ساعت زندگی ما رو دارن. میذاشتین میرفتم. کدومشون به جای رسیدن؟ نخواستی، نتونستی. همه چیز آماده بود. مفت من میآوردم برای شما خرج میکردی، پوز میدادی برای دیگران. ارزشو نداشتی بری بگیری. حالا خانواده من بد شدن، حالا برای خانواده من اف میای. همین کارا رو میکنی که انقدر زبون در آورده واسه من روی من وای میسته دیگه. من میخوام نقاش بشم. این عمو میخوام نقاش بشم. اسم عمو تو جلوی من نمیاری ها. من میخوام نقاش بشم. تو نمیخوام، تو منو درک کن، تو منو بفهم. پدر و دختر یه جورایی همدردیشون رو ما حس کردیم که چقدر در برابر یک بیمار کمال پرست و کمالگرا گیر کردن و اون همسر زبان هیچ کدومشون رو نمیشنوه و متوجه نمیشه. من فقط تو پرانتز بگم که این مادر خودش بیماره، این مادر خود یه قربانیه. هدف هجوم نیست به این کاراکتر، به این شخصیت ها، بلکه باز کردن نکات ضعف و آسیب هایی که یه شخصیت ممکنه خورده باشه. فقط اینو یادمون باشه که خود این مادر خودش یه بیماره و یک انسان آسیب خورده و قربانیه. چیزی که خیلی تأسف آور بود، دیدین که مادر اصلا متوجه نبود که شوهر کار میکنه، در صورتی که به دخترش قبلش گفت اون پدر بدبخت زحمت میکشه، در صورتی که خودش هستن. یعنی دابل استاندارد یا 2 تا استاندارد ما دیدیم که چیزی رو که باور یا فرافکنی، چیزی رو که باور نداره خودش به دیگری میگه به صورت منت. و بعد مسئله‌ای که خیلی مهم بود، بارها و بارها تکرار کرد، این مسئله دکتر شدن رو. یعنی یه مسئله خیلی خیلی بزرگ فرهنگی ماست که میدونین معمولاً پدر مادرها دوست دارن که بچه هاشون دکتر و مهندس بشن. حالا قدیما دوست داشتن که پسرها دکتر و مهندس بشن و دختراشون زن دکتر و مهندس بشن که اونجوری بشن خانم دکتر فلان، آقای دکتر و مهندس فلان. ولی حالا خوشبختانه اون برابری حفظ شده و میدونیم که دانشجویان عزیز دختر ما چقدر درصدشون بیشتر در کشورمون بیشتر از پسرها هستش، خوشبختانه. و حالا دیگه میخوان خود دخترام مهندس و دکتر و مهندس بشن و اصلا اهمیت نداره برامون هنر و استعداد درونی کودک که میتونه چقدر انسان سالمتر و موفقتری باشه. ما دکتر و مهندس داریم که خیلی هم وضع مالیشون خوبه، خیلی هم موفق شدن به اصطلاح، ولی خودشون چیزی نیست که میخواستن و یه حس کمبود و همیشه درون خودشون متاسفانه حس میکنن. مسئله که دوباره یه هایلایت بود برای من، اون مسئله عکس مادر بود که با لباس کوین و یا ملکگی و یا شهبانو با تاجش در لندن ازش کشیده بودن و اگه دقت کردین مادر گفت من هیچی کمتر از کوین ندارم. اینا یه حالتهای خودشیفتگیه، یه حالتهای نارسیستیکیه. یه انسان نارسیستیک میتونه اینجوری صحبت بکنه و اینجوری باور کنه متاسفانه. و این مسئله خودشیفتگی خودش یه بیماریه، برای اینکه هیچ کس رو قبول نداره، با هیچ کس نمیتونه کنار بیاد. و حتی دیدیم که در زندگی و خانه همسر دیدیم که چقدر راحت همسر هوارش در اومد که تو در خانه من حتی دیپلم گرفتی و همه چی رو من برای تو مهیا کردم، ولی خانم یه جورایی هیچی رو متوجه نمیشد و یا قدر شناسی نمیکرد. چون انسان خودشیفته متاسفانه فکر میکنه هر چی که داشته و هر چی که داره از قبل داشته و یه حالت بوردرلاین پرسونالیتی هم ما توی این کاراکتر خواستم از این طریق بهتون نشون بدم. یه
بوردرلاین اختلال شخصیتی رو هم نشون بدم با این کاراکتر که چجوری بوردرلاین پرسونالیتی دیسوردر یا اختلال شخصیتی چه احساسا و رفتارهایی داره در خانه با خود، با همسر و با فرزندانش. و بعد مسئله دیگه مسئله مدال ها و یا اون برخوردی که مادر همیشه با دخترش داشت. اینو مسئله که خیلی مهمه و من سعی کردم که نشون بدم. و قسمت آخر این بخش دیدیم که پدر و دختر چقدر غمگینانه در آغوش همدیگه بغض کردن و گریستن. یه جورایی حس درماندگی رو ما در این پدر و دختر متاسفانه دیدیم، در صورتی که مادر هیچ احساسی اگر دقت کردین از خودش نشون نداد، اصلا حس نکرد که چه درد و رنجی رو داره در خانه و به این حریم و به این همسر و دخترش داره وارد میکنه. از همه شما عزیزان میخوام که مراقب این قضیه باشین. اگر احیانا حس پرفکشنیستی و یا کمال پرستی رو دارین، نگران نباشین، انکار نکنین. یادتون باشه که دلیل داره که آسیب خوردین و این مشکل رو پیدا کردین. پس کمک کنین به هم دیگه و لطفاً و خواهشاً زمانی که این برنامه رو نگاه میکنین به هم دیگه نگین این تویی یا این تویی یا. لطفاً این کار رو نکنین. همه ما قربانی هستیم با هر شخصیتی که داریم. این شخصیت ما تو همون سن 6-7 سالگی 70-80% از 8 سالگی ما شخصیت ما شکل گرفته. پس محیط بوده که من یه همچین شخصیتی و یه همچین آسیبایی رو خوردم. پس لطفاً به من نوعی کمک بکنین و نه تحقیرم کنین. کمک بکنین به من که من بتونم از این بیماری پرفکشنیستی و یا کمال پرستی بیام بیرون. مشاوره یادتون نره، هر جایی که هستین همه ما احتیاج به کمک حرفه‌ای داریم. خود ما به عنوان روانشناس و روانکاو، ما انسان هستیم و با مشکلات متفاوت و پیچیده که در گذشته بوده و حال داریم و ممکنه که در آینده داشته باشیم. تئاتر رو دیدین و امیدوارم که با تحلیل بسیار مختصر دوباره و کوتاه به خاطر مضیق وقت تونستم بیشتر متوجه بکنم که منظورمون از دیدگاه‌های مختلف و زوایای مختلف چیه. یادتون نره سابسکرایب بکنین یوتیوب ما رو. اینجا الان آدرسش نوشته شده و هر کامنت و نظری که دارین حتما برای ما بنویسین. مطمئن باشین که نظرات شما بسیار بسیار برای من مهمه. با تشکر همینجا دلم میخواد تشکر بکنم از تمام عزیزانی که لطف کردن و همکاری کردن برای میترا بابک شو. اسم لیستاشون رو حالا میدونین همشون هستن. با تشکر مجدد از همه اونا و تشکر از همه شما، تک تک شماها که اهمیت بدین به این موضوعات مهم و تماشا میکنین. با برنامه دیگه و موضوع دیگه روز و شبتون خوش.